خب HX اساس کار دستگاه رادیولوژی در مراکز پزشکی HX است. از HX در مراکز رادیولوژی استفاده میشه و ما میتونیم چون از گوشت میگذره و از استخوان ها عبور نمیکنه به خاطر تشخیص محل شکستگی استخوان و هر نوع ناهنجاری که در استخوان انجام میشه میتونیم از این استفاده بکنیم. همچنین به خاطر از بین بردن سلولای سرطانی هم از HX انجام استفاده صورت میگیره، مثلا نه تصویر برداری و یا درمانی. و اشعه گاما پر انرژی ترین امواج در طیف الکترومغناطیس هستند. در درمان تومورهای سرطانی از این استفاده میشه. HX مایکروارگانیسم های کوچک از بین میبره که سرطان هم بعضی از مایکروارگانیسم های بالای خود داره، حجرات سرطانی باعث از بین بردن همیا میشه. دی تصویر میبینیم اشعه گاما را در یک نقطه متمرکز میسازن، در اون نقطه که تومور است و به خاطر زود افول نمودن اشیای پزشکی از استفاده میشه. اثراتش به بدن اثرات شناخته شده تشعشعات رادیویی بر بدن شامل 3 اثر مستقیم و غیر مستقیم بر انسان و اثرات بر روی اشیای موجود در محیط است که میتوان به اثر حرارتی، غیر حرارتی، شوک و سوختگی به عنوان اثر مستقیم تشعشعات رادیویی اشاره کرد. این را توضیح میدیم. اثر رادیویی چی میکنه؟ اصلی ترین اثر ملموس فرکانس های بالاتر از 100 کیلوهرتز روی بدن انسان است که ناشی از انتقال انرژی الکترومغناطیس به بدن است. مثلا قسمت دست ما میسوزه همی از اثر حرارتی می باشه. به عبارت اثر حرارتی ناشی از گرم شدن بدن انسان در اثر جذب انرژی امواج رادیویی خواهد بود. مثلا این تاثیرش چون بسیار کم است مورد توجه ما نمی باشه، اما اصلی ترین اثرش اثر حرارتی است. اثر غیر مستقیمشی است که مثلا بالای قطعات تجهیزات بدن، مثلا در قسمت تنظیم کننده ضربان قلب، پمپ های انسولین و دیگر سخت افزارهایی که در بدن انسان کار گرفته میشه تاثیرات خود هم میگذارند. بعضی از موارد ذکر میکنیم که از امواج الکترومغناطیس متاثرند: غشاهای سلولی، گوش انسان، حافظه انسان، روی ملانین یا ماده رنگزای انسان و به چشم انسان، دستگاه قلبی و عروقی انسان، عملکرد مغز انسان و سیستم عصبی انسان، آسیب به دی ان ای یا جهش و انحراف کروموزومی، تاثیرات به سیستم ایمنی و طول عمر انسان و در پیشرفت و جابجایی تومورها که این را در سمینار دیگه صنفی هم مورد مطالعه قرار میتن. تمام از این را ما صرف از یا نام بردم. از سمینار ما این نتیجه را میگیریم که میگیم در طبیعت پدیده های متنوع وجود دارند که با اساس انواع مختلف اهتزازات و امواج شکل میگیرند. دانستن خصوصیات امواج و کاربرد آن در علوم و تکنیک معاصر مخصوصا علوم پزشکی بسیار مهم تلقی میشه. دیره هم ما میفهمیم رادیولوژی در علم طبابت با استفاده از روش‌های تصویربرداری و درمانی به تشخیص و درمان بیماری‌ها کمک می‌کند. در حرکت متناوب متحرک در عین مسیر بارها حرکت خود تکرار می‌کند. اهتزازها به تدریج خاموش می‌شوند و به نقطه تعادلش برمیگردند و دلیل آن هم استحکاک، مقاومت هوا و جاذبه زمین میباشند که را توضیح دادیم. رقاصه ها را مورد مطالعه قرار دادیم. موج مورد مطالعه قرار دادیم که از اهتزاز ذرات به وجود میاد. امواج مکانیکی در محیط مادی منتشر میشن، اما امواج الکترومغناطیسی در خلا نیز منتشر میشن. امواج الکترومغناطیس کاربرد زیاد در زندگی بشر داره، اما تاثیرات بسیار خطرناکی بالا زندگی بشر داره که ما گفته میتونیم به صورت مخفیانه در حال نابود کردن ما هستند. این فهرست منابع و ماخذ. تشکر از توجه تک تک شما. امید که سمینار ما برای شما خستکن تمام نشده باشه.